سرخط خبر. از باز شدن درهای مراکز مذهبی در ایران تا بازگشایی سواحل تفریحی در اسپانیا و یونان، کرونا اما همچنان قربانی می‌گیرد. آزادی روزانه 100 عضو زندانی طالبان در افغانستان، دولت از این گروه خواست در عوض آتش بس را تمدید کند. پهلوگیری اولین کشتی حامل سوخت ایران در ونزوئلا، مادورو میگوید تجارت آزاد حق دو کشور است. و دوری و دوستی در قرنطینه، بحران کرونا اهالی روستایی در انگلستان را به هم نزدیک تر کرده. سلام و عصر بخیر، خوش اومدید به یک بخش خبری دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. بر اساس مجوز ستاد مقابله با کرونا در ایران، امروز مراکز بزرگ زیارتی بعد از حدود 70 روز بازگشایی شد. همزمان گزارش‌ها از ترافیک سنگین در مسیر مناطق تفریحی حکایت دارد. در سایر نقاط جهان از جمله اروپا هم بعضی از کشورها به تدریج مقررات سختگیرانه را لغو می‌کنند. طبق آمار رسمی در سراسر جهان حدود 5.5 میلیون نفر مبتلا به بیماری کووید 19 شناسایی شده و نزدیک به 350 هزار نفر جان باختند. علی همدانی گزارش می‌دهد. بازگشایی یکی از آخرین جاهایی که بر اثر شیوع کرونا در ایران بسته شد. هم باز بودنشان جنجالی بود، هم بسته شدنشان جنجالی شد. بازگشایی بعد از 72 روز، عددی که برای بعضی از شیعیان مقدس است. تلویزیون ایران میگوید این مراکز با ضوابط بهداشتی جدید بازگشایی شدند. از تفسنجی شروع میشه، بدون ماسک و دستکش تحت هیچ شرایطی داخل راه نمیدیم. بعد که داخل تشریف میبرن، داخل تونل استریزه 5 ثانیه هستن، قشنگ استریزه میشن، تشریف داخل. اما این تصویری از ازدحام جمعیت در مشهد و این یکی از آرامگاه خواهر امام هشتم شیعیان در قم که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. همزمان برای سومین روز پیاپی گزارش‌های از ترافیک در جاده‌ها منتشر شده. این تصویری است که تلویزیون ایران از جاده حراز به سوی شمال ایران منتشر کرده. بر اساس گزارش‌ها به دنبال بازگشایی اماکن مذهبی در شهر ری، قم و مشهد، جاده‌های منتهی به این اماکن هم در دومین روز از تعطیلات پایان ماه رمضان پر ترافیک است. همزمان رستوران‌ها و اماکن تاریخی هم بازگشایی شدند و قرار است درباره فروشگاه‌ها هم تصمیم گیری شود. دانشجویان هم قرار است در پایان ماه خرداد برای امتحانات به دانشگاه بازگردند، اما بازگشایی کلاس‌های درس در مهر ماه آینده به بازبینی وضعیت شیوع ویروس مشروط شده. با گسترش امکانات آزمایش، تشخیص و درمان، حالا بسیاری از کشورها زندگی را به شرایط عادی باز می‌گردانند. در ژاپن نخست وزیر اعلام کرد که شرایط اضطراری از امروز لغو می شود. شینزو آبه گفته ژاپن در جلوگیری از شیوع کرونا بهتر از کشورهای پیشرفته دیگر عمل کرده و در کمتر از 2 ماه توانسته آن را مهار کند. ژاپن که نسبتاً دیر شرایط ویژه برقرار کرد، حدود 16 هزار مبتلا شناسایی کرده و بیش از 800 نفر هم جانشان را از دست دادند. خبر بازگشایی تفرجگاه‌ها در اروپا بعد از ماه‌ها که شهروندان در خانه سپری کردند خبری خوش است. در مادرید و بارسلون در اسپانیا که از کانون‌های بحران در اروپا بودند، قرار است میکده‌هایی که امکان پذیرایی در فضای باز را دارند بازگشایی شوند. در سایر نقاط این کشور قرار است سواحل هم بازگشایی شوند. ایتالیا هم قرار است آغوشش را بر گردشگران باز کند. ورزشگاه‌ها و استخرها هم در اکثر نقاط کشور بازگشایی شدند. در جمهوری چک هم که یکی از سختگیرانه‌ترین مقررات را داشت، میکده‌ها از امروز باز شدند. رستوران‌ها هم درهایشان را بر مردم گشودند. چشم‌اندازی امیدوارکننده‌تر در دوران پس از کرونا. علی همدانی، بی بی سی. چند خبر کوتاه. وزارت صحت عامه افغانستان میگوید در شبانه روز گذشته نزدیک به 600 مورد جدید ابتلا به ویروس کرونا شناسایی شده. کابل با 390 نفر بیشترین آمار ابتلا را داشته.
حالا شمار رسمی کل بیماران کووید 19 در افغانستان به بیش از 11,000 نفر رسیده. همچنین با اعلام درگذشت یک نفر دیگر از مبتلایان در شبانه روز گذشته، آمار رسمی جانباختگان به 219 نفر رسید. در غرب ایران جنگل‌ها و مراتع گچساران بعد از دو روز همچنان در آتش می‌سوزد. به گفته اداره منابع طبیعی استان کوهکیلویه و بویراحمد، دیروز آتش سوزی مهار شده بود ولی بعد از یک زلزله به بزرگی 5.2 به علت وزش باد و پس لرزه کنده های باقی مانده از آتش سوزی دوباره شعله ور شد. عملیات اطفای حریق در جریان است و ارتش هم گفته شده با استفاده از بالگرد کمک میکند. گزارش ها از ورود دومین کشتی حامل سوخت ایران به آبهای ونزوئلا حکایت دارد. دیروز اولین کشتی از 5 نفتکش ایرانی که راهی ونزوئلا بودند در یک بندر این کشور پهلو گرفت، بدون اون که نیروهای آمریکایی در منطقه مانعش بشن. ایران هشدار داده بود اگر آمریکا جلوی این کشتی ها را بگیرد، مقابله به مصر خواهد کرد. در همین حال با مانورهای تازه آمریکا در خلیج فارس، تنش با ایران بالا گرفته. کسری ناجی گزارش می‌دهد. تنش در خلیج فارس دوباره رو به افزایش است. این گوشه ای از مانورهای نظامی نیروهای آمریکایی در شمال خلیج فارس در روزهای اخیر. سومین دور مانور این نیروها ظرف 3 گذشته. در این مانورها آمریکا هواپیمای توپدار 330 را هم به کار گرفته که توانایی عملیات تهاجمی دارد. منطقه مانور مربعی به بزرگی تقریباً 2500 کیلومتر مربع در نزدیکی قطر که شمال آن در جوار آبهای ایران است. اقدامی تحریک‌آمیز در این شرایط. محدوده ای در مرکز خلیج فارس در بر می‌گیرد، در شمال قطر و روبروی منطقه نفتی پارس جنوبی، در حقیقت منطقه اسدالویه و منطقه چهارم دریای نیرودریای سپاه. بسیار منطقه حساسی هستش از این نظر که درست در مسیر کشتیرانی به بندرهای نفتی رستنوره و جوبیل عربستان قرار داره و از این نظر میشه گفتش که خیلی نقطه استراتژیکی هست در خلیج فارس. نیروهای آمریکایی و ایرانی بارها به طور خطرناکی در مقابل یکدیگر قرار گرفتند. این ماه گذشته آمریکا همین چند روز پیش هشدار داد که نزدیک شدن این قایق‌ها را به 100 متری شناورهای نظامیش تحمل نخواهد کرد. به نظر می‌رسه که این سری آخر مانورها همزمان بوده با حرکت نفتکش‌های ایرانی به ونزوئلا و شاید این انتخاب رو در اختیار رئیس جمهور آمریکا می‌خواستن قرار بدن که در صورتی که تصمیم گرفته بشه راه اون نفتکش‌ها گرفته بشه و این انتظارم میره که ایران در خلیج فارس اقدام به واکنش نشون بده، آمریکا آمادگی لازم رو داشته باشه. اولین 5 کشتی نفتکش ایران حامل سوخت پریشب به آبهای ونزوئلا رسید و دومین آن امروز، بدون آنکه آمریکا برای آن مانع ایجاد کند. علی‌رغم تحریم‌های آمریکا علیه هر دو کشور، 3 کشتی دیگر هم قرار است در روزهای آینده به ونزوئلا برسند. الکوراسون ماس نوبل و سنسیبل دل پوئبلو دی ونزوئلا. در جلسه ای کابینه نیکلاس مادورو رئیس جمهوری ونزوئلا از مردم ایران تشکر کرد برای کمک به مردم ونزوئلا در ماه محرم و همچنین به قول او از همکارش حسن روحانی و رهبر ایران آیت الله خامنه ای که میگوید ادامه دهنده راه آیت الله خمینی است. پمپ بنزین های کاراکاس امروز در انتظار سوخت کشتی های ایرانی، سوختی که حالا ممکن است در آن طرف دنیا در خلیج فارس آتش بپا کند. کسری ناجی، BBC. ساعتی پیش گفتگوی داشتم با پول دابسون، روزنامه‌نگار وبسایت تحلیل ونزوئلا. از او در مورد واکنش مردم این کشور به رسیدن نفتکش‌های ایرانی پرسیدم. مردم ونزوئلا و مخصوصا نیروهای طرفدار دولت، خب این روحیه و شعارهای ضد امپریالیستی که از جانب دولت ایران نشون داده شده، هم در این مورد اخیر و هم در گذشته ازش استقبال کردند.
البته ما کاملا مطمئن نیستیم که واقعا تا چند اندازه تهدید واقعی متوجه این نفتکش‌های ایرانی بود، ولی به هر حال خطرش تا حدی بود و در نهایت اینکه این نفتکش‌ها به بندرهای ونزوئلا برسند قطعا یک چیزی تعبیر شده اینجا در ونزوئلا که در چارچوب حق حاکمیت ونزوئلا هست و حق خودش برای تجارت و استقبال و برداشت عمومی اینجا این هستش. و مخالفان دولت آقای مادورو چه میگن؟ به هر حال ونزوئلا کشوری هست که خودش تولید کننده و صادر کننده بزرگ نفت بوده، اینکه از آن سر دنیا نفتکشا براش بنزین بیارن عملا به نوعی شکست هست، نیست؟ بدون تردید، و نه فقط اپوزیسیون بلکه برخی از نیروهای طرفدار دولت هم انتقاد شدید کردند. خب از نظر اونها به خاطر محاصره اقتصادی ونزوئلا، به خاطر تحریم ها در این شرایط سخت و دشوار قرار گرفته و خب نتونسته مواد لازم رو وارد کنه که بتونه از اونها در پروسه پالایش نفت خام استفاده کنه، و خب طبیعتاً این به واسطه تحریم های آمریکا بوده. بنابراین این واقع نقایص و مشکلات صنعت نفت ونزوئلا رو در معرض چشم همه گذاشته، و خب همه میدونن که این اومدن نفتکش‌های ایرانی نمیتونه که یک مشکل رو به صورت بلند مدت حل کنه، یک راه حل بلند مدت نیست، ولی به هر حال در این مرحله میتونه یک علاج فوری و فوتی باشه. پول دابسون بود، روزنامه‌نگار وبسایت تحلیل ونزوئلا. اما به میانه برنامه رسیدیم، نگاهی بکنیم به مهمترین عناوین خبری امروز. در ایران مراکز بزرگ مذهبی بعد از حدود 70 روز بازگشایی شدند. چند کشور اروپایی هم بعضی از محدودیت‌هایی را که برای مقابله با شیوع کرونا وضع کرده بودند لغو کردند. به دنبال پهلو گرفتن اولین کشتی حامل سوخت ایران در ونزوئلا، رئیس جمهوری این کشور گفت تجارت آزاد حق دو طرف است. در ادامه این برنامه، وقتی قرنطینه قلب‌ها رو در روستایی در جنوب غرب بریتانیا به هم نزدیک می‌کنه. شورای امنیت ملی افغانستان اعلام کرده اولین گروه 100 نفری از اعضای زندانی طالبان بعد از فرمان ریاست جمهوری آزاد شدند. محمد اشرف غنی با استقبال از آتش‌بس 3 روزه طالبان دستور داده بود که 2000 عضو این گروه از زندان‌های دولتی آزاد شوند. انتظار خادم، رئیس بخش صلح و جلوگیری از تلفات غیرنظامیان در دفتر شورای امنیت ملی افغانستان به بی بی سی گفته پس از این روزانه 100 زندانی آزاد خواهند شد. او گفته طالبان باید برای نشان دادن حسن نیت آتش‌بس روزهای عید را تمدید و مذاکرات بین‌الافغانی را آغاز کند. محمد حیدری، کارشناس مسائل سیاسی از کابل با ما هست. آقای حیدری، چقدر فکر میکنید آزاد شدن این زندانیان طالب، اینکه روزی 100 نفر آزاد بشن، چقدر تاثیر میتونه بذاره در رویکردی که به صلح الان داریم؟ تشکر. تا به حال طالبان از خودش هیچ انعطاف در رابطه با آغاز گفتگوهای صلح نشان ندادن، اما وقتی به آتش بس 3 روزه را در ایام عید پذیرفتن، برای حکومت افغانستان و حتی ایالات متحده آمریکا خوشبینی ایجاد شد که طالبان از موضع سخت و غیر منعطفش کوتاه آمده و امیدواری حکومت افغانستان نیستن که به آتش بس ادامه پیدا بکنه. البته دو تفاوت، دو روی کرد بین حکومت افغانستان و طالبان وجود دارد. طالبان تا به حال از خطوط قرمزش هیچ کوتاه نیامده، نه در برابر طالبان، نه در برابر ایالات متحده آمریکا و نه در برابر حکومت افغانستان. ولی حکومت افغانستان از دوران حکومت وحدت ملی از آوانش تا به امروز برای گفتگوهای صلح از خود انعطاف خیلی زیاد نشان داده. ما پارسال در لوی جرگه مشورتی صلح تعداد زیاد از زندانیانشان رها شد. امسال هم تعداد، وقتی که گفتگوهای قطر به یک نحو منتج به یک توافقنامه شدن، حکومت افغانستان تعداد از زندانیان طالبان را رها کردند. ولی طالبان متاسفانه همچنان در ایام رمضان هم به آتش بس اعتنایی نکردند که درخواست حکومت افغانستان بودند. حالا من فکر میکنم که رهایی زندانیان میتونه یک تأثیر
خیلی کمی داشته باشه، با توجه به این که ما قبلا هم شاهد از این بودیم که زندانیان طالب رها شد، ولی نه تنها در جبهات جنگ کاهش نیامد، بلکه اتفاقا برعکس جنگ ها شدت پیدا کرد، ولایت ها بیشتر در معرض تحریک قرار گرفت. بنابراین شما اصلا خوشبین نیستید به آنچه که داره اتفاق میفته. اینکه این آزادی این زندانی ها داره به صورت روزانه، روزی 100 زندانی آزاد میشه، فکر میکنید آیا خواستن که این تعداد ظرف مثلا 20 روز آزاد بشن که عملا واکنش طالبان رو هم بسنجن؟ خب ما در گذشته هم شاهد بودیم که تعداد زیاد از زندانیان طالبان رها شد. این بحث نه تنها منجر به صلح و آغاز گفتگوهای مذاکرات صلح نشد، بلکه اتفاقا طالبان رها شده از زندان به جبهات جنگ برگشت. ما تعدادشان دیدیم که اونا انتحار کردند و جسدهایشان را به امنیت ملی افغانستان اتفاقا اونا را دریافت کردند. حالا ما امیدوار هستیم که این کار بشه، ولی با توجه به شواهد و قرائنی که وجود داره، طالبان متاسفانه هنوز اراده واقعی برای صلح در افغانستان نداره. در غیر از او، در یک ماهی که گذشت حکومت افغانستان نیروهای دفاعی از حالت تهاجم به حالت دفاع فعال رفت و تمام ملت افغانستان هم خواهان از این بودن که صلح در افغانستان تأمین شود، ولی هیچ گونه اقدام عملی انجام نشد. یک بحث دیگه‌ای که طالبان او را به عنوان بهانه برشان مطرح بود، بحث این که توافق سیاسی و اجماع سیاسی در افغانستان وجود نداره. اما بعد از این که شورای مصالحه ملی به وجود آمده و حکومت با قاعده وسع در حال شکل گرفتن است، هیئت مذاکره تعیین شده، هنوز هم طالبان انعطاف و یا نشانه هایی وجود نداره که طالبان پذیرفته باشه که برن به طرف مذاکرات. ولی فکر نمی کنید این بار شرایط با شرایط دور قبلی که شما ذکر کردید متفاوته؟ یعنی این بار توافقنامه وجود داره بین طالبان و آمریکا و شاید همون باعث بشه که بتونیم بعد از این شما به سمت مذاکرات بین افغانی بریم. خب البته ایالات متحده آمریکا فشارهای لازم را بر طالبان وارد نکردند. اتفاقا وقتی خشونت ها افزایش پیدا کرد، در حالی که طالب رد کردن، گفتن کار داعش است، ولی حتی اگر طالبان به صورت مستقیم هم در این ناامنی ها دخیل نبود، به صورت غیر مستقیم زمینه حضور گروه های تندرو و افراطی مثل داعش را در افغانستان فراهم کردن و آقای زلمه خلیلزاد به یک شکل توییت هایشان جانبدارانه بود از نگاه به ملت افغانستان. من فکر میکنم که بله، در چنین شرایطی ما امیدوار هستم که این اهرم فشار روی طالبان وجود داشته باشه و افکار عمومی هم دیگه جنگ را بر نمیتابه. یک دو، هیچ دلیل، نه دلیل عقیدتی نه دلیل سیاسی برای طالبان دیگه وجود نداره که به جنگش در افغانستان ادامه بده. و امیدوار هستم آمریکایی ها، ایالات متحده آمریکا و ناتو هم به یک نحو همکار حکومت افغانستان باشن، چرا که مطابق به توافق نامه قدر حکومت افغانستان تمام مواد مندرج در توافق نامه را رعایت کرده، ولی برعکس طالبان بوده که تا به حال را از اورکم به طرف اوربن نرفتن. ولی تا اینجا رعایت نکرده بود دیگه. یعنی طالبان حداقل مدعی بودند که توافقی شده بر اساس اون باید زندانیانشون آزاد بشن که تا حالا نشده بودن، اما حالا دارن کم کم آزاد میشن. خب اینجا طبیعتاً دولت وجود داره، اونا مطابق به قوانین نافذه ای کشور باید چک کنترل و بررسی شود، ضمانت های فردی و ضمانت های در سطح رهبری به وجود بیاید که اینا بار دیگه به جبهات جنگ بر نمیگرده. ولی برعکس از او تعداد زیاد از زندانیان طالب رها شد. اما در او طرف که طالبان ادعا میکردن، ما همیشه شاهد یک سری موضوعات گنگ از طرف طالبان بودیم که معلوم نبود زندانیانی که رها میشه اونا افراد ملکی هستن، افراد نظامی هستن، هویتش از طرف طالبان فاش نشودن. به این خاطر من فکر میکنم که برای حکومت افغانستان سوالهای پیش آمد که آیا این میتونه ما را به صلح کمک بکنه یا به صورت یک جانبه ما داریم اهرم‌های فشاری که در اختیار داریم را از دست میدیم. ممنونم از شما محمد حیدری، کارشناس مسائل سیاسی افغانستان. با دولت ایران میگوید برای جبران کسری بودجه اوراق بدهی منتشر میکند. عبدالناصر همتی رئیس کل بانک مرکزی گفت کسری بودجه امسال در کنار عرضه سهام شرکت‌های دولتی و اموال مازاد دولت از طریق انتشار اوراق بدهی تامین خواهد شد. در پی کاهش شدید درآمد نفتی ایران به خاطر تحریم‌های آمریکا، دولت برای تامین کسری بودجه از جمله به افزایش مالیات و جذب نقدینگی از طریق بازار بورس را آورد.
در همین باره با آرش حسنیان روزنامه‌نگار اقتصادی در پراگ صحبت کردم و از او پرسیدم این اقدام دولت برای جبران کسری بودجه چقدر مؤثر خواهد بود. در بین شیوه‌هایی که دولت پیش رو داره برای جبران کسری بودجه، انتشار اوراق بدهی از مناسب‌ترین شیوه‌ها برای تأمین منابع مالی و جبران کسری بودجه است که همونطور که شما هم اشاره کردید به دلایل مختلفی از جمله مهمترین اونها کاهش قیمت نفت و کاهش صادرات غیر نفتی ایران و افزایش هزینه‌های ناشی از مقابله با بیماری کرونا برای دولت رقم خورده. در لایحه بودجه دولت 80,000 میلیارد تومان در نظر گرفته بود به عنوان درآمد حاصل از فروش اوراق مالی و اوراق بدهی. این رقم در جریان بررسی لایحه بودجه جایی که مجلس اون رو تبدیل به قانون کرد 8000 میلیارد هم اضافه شد و 88000 میلیارد تومان شد، با یک رشد 104% نسبت به پارسال دو برابر شده این منبع تأمین مالی دولت. و الان برای کسانی که به نوعی حالا به ناگهان راهکارهای مختلفی برای سرمایه‌گذاری در ایران پیدا کردن، به طور سنتی همیشه به بازارهای مشخصی و به اقلام مشخصی میرفت، حالا بورس و همینطور حالا این اوراق قرضه در واقع و باندی که داره ارائه میشه به مردم، چقدر ریسکش زیاده و چقدر ممکنه سود داشته باشه؟ خب اوراق بدهی معمولا در تمام دنیا اوراق قرضه دولتی کم ریسک هستن و میشه گفت اصلا ریسکی ندارن، برای اینکه تضمین میشه بازپرداخت اونها از سوی دولت، اما نرخ سود اونها معمولا پایین‌تر از شیوه های پر ریسک دیگر سرمایه گذاری از جمله حضور در بازار سرمایه، خرید سهام در بورس یا خرید ارز و سکه و طلا به طور سنتی در ایران که یکی از روش های سرمایه گذاری برای سرمایه گذاران خرد هست. این روش کم ریسک و بدون ریسکی است، اما خب سود اون کم هست برای اینکه سود اون تضمین شده است. اما مشکلی رو که اقتصاددان ها معتقد هستن که میتونه استفاده زیاد از این اوراق به دنبال داشته باشه، یکی این هست که خب خریدار نداشته باشه، که البته با اقدامی که دولت کرده و بانک مرکزی راه انداخته از زمستان پارسال که عملیات بازار باز رو اجرایی میکنه، این مشکل تا حدودی مرتفع شده و بانک ها خریدار این اوراق خواهند بود. اما مسئله بدهی های دولت رو به دوران سررسید این اوراق منتقل میکنه، یعنی این بدهی های دولت فعلی به سالهای بعد منتقل میشه و اساساً این رو به عنوان یکی از مشکلات فروش اوراق در نظر میگیرند که درمان درد نیست، به نوعی مسکن درد هست و منتقل کردن مشکلات امروز به فرداست که خب برای دولت بعدی و در آینده اقتصاد میتونه مشکل آفرین باشه. آرش حسنیان بود، روزنامه‌نگار اقتصادی. با هم چند خبر کوتاه رو بشنویم. خانواده یک مقام اطلاعاتی ارشد سابق عربستان از بازداشت دو فرزند او در این کشور خبر دادند. بر اساس اطلاعات رسیده به بی بی سی، یک پسر و یک دختر دکتر سعد جبری که 3 سال پیش به خاطر نگرانی از به قدرت رسیدن محمد بن سلمان ولیعهد سعودی به کانادا گریخته بود، در بازداشت هستند. یکی از فرزندان او حکومت عربستان را متهم کرده که با فشار بر خانواده‌اش می‌خواهند پدرشان را مجبور کنند تا به عربستان بازگردد. عالی‌ترین دادگاه مدنی در آلمان حکم داده که شرکت اتومبیل سازی فولکس واگن باید به یکی از شاکیانی که در خودروی دیزل اون نرم افزار گمراه کننده نصب شده بود غرامت بپردازد. با این حکم راه هزاران مشتری دیگر در آلمان برای دریافت غرامت به صورت انفرادی باز می‌شود. فولکس واگن پیشتر در یک پرونده جمعی در آلمان به پرداخت 890 میلیون دلار تن داده بود. رسوایی مربوط به نرم افزاری که درباره میزان آلاینده‌های خروجی از خودروهای فولکس واگن دروغ میگفت حدود 5 سال پیش فاش شد و تا به حال میلیاردها دلار برای این شرکت در سراسر جهان هزینه داشته. We're just having a bit of an earthquake here, Ryan. Quite a decent shake here. But if you see the زلزله به بزرگی 5.6 در نیوزیلند، آن هم درست وقتی که جاسیندا آردن نخست وزیر مشغول یک مسابقه زنده تلویزیونی بود خبرساز شده. خانم آردن خونسردی خودش رو حفظ کرده همونطور که دیدید و با لبخند به این گفتگو ادامه میده. قرنطینه و فاصله گذاری اجتماعی برای مقابله با شیوع کرونا در بسیاری از کشورها انسانها را از همدیگه دور کرده، اما اهالی روستای کوچکی در جنوب غرب انگلستان میگن روابطشون با یکدیگر نزدیکتر و دوستانه تر شده. گزارشی یا برگردان گزارش رو ببینیم از جان کی.
در نگاه اول اینجا همه چیز آرام است، اما قرنطینه اینجا هم شرایط سختی ایجاد کرده. مردم وحشت زده هستند و احساس تنهایی و آشفتگی می کنند. ویکی با بردن غذا و دارو به همسایه های سال خورده و بیمارش کمک می کند. جیم 87 ساله است و تنها زندگی می کند. بدون تو من نمیدونم چی کار میکردم. تو خیلی خوبی. اینجا هر روز دست کم یک نفر به آنهایی که به کمک احتیاج دارند سر میزند. اهالی اینجا با هم خیلی خوبند و همین باعث شده که من بتونم به زندگیم ادامه بدم. برای اینکه شرایط این روزا خیلی خیلی سخته. به نظرم ما برگشتیم به عادتهایی که خیلی وقت ترکشون کردیم، مثل اینکه با همسایه هامون دوستانه رفتار کنیم و از هم مراقبت کنیم. فکر میکنم الان فرصت خوبیه که اشتباه های گذشته رو جبران کنیم. الان وقتشه که اونهایی رو که فراموش کرده بودیم به جمع خودمون برگردونیم و ازشون مراقبت کنیم. همه فروشگاه های روستا تعطیل است و به همین خاطر یک صندوق برای تأمین و ارسال مواد غذایی برای افراد نیازمند تأسیس شده. این مزرعه هم که خانوادگی اداره می شود، محصولاتش را به دست آنهایی می رساند که به فروشگاه ها دسترسی ندارند. از جمله آنهایی که در کمپ های کولی ها زندگی می کنند. اینجا خانواده هایی مثل خانواده لوک قبلا احساس می کردند که از طرف اهالی طرد شده اند. این هفته های اخیر چقدر حس تعلق به جامعه رو اینجا تقویت کرده؟ خیلی کمک کرده. ما به اونا کمک میکنیم، اونا به ما کمک میکنن، مثل یک بدبستونه. حالا هوای اینجا الان شادتر شده؟ آره همینطوره. اینجا حس تازهی حاکم شده. این زنها قبلا کارشان این بود که کلیسا رو با گل تزیین کنن. حالا دسته گل درست میکنند و میفرستند برای کارکنان نظام بهداشت و سلامت مثل ابی که پرستار است. ما به فکر تحصیم و به خاطر کاری که برای روستا میکنیم متشکریم. ابی از بیماران مبتلا به کووید 19 پرستاری میکند. پرترابطه، خیلی دوستش دارم. هر هفته یکی از اینا برام میفرستن. خیلی خوشحالم میکنه. حس میکنم که تنها نیستم و ما همه با هم هستیم. به عنوان یه جامعه چه چیزی یاد گرفتید؟ ما از همدیگه مراقبت میکنیم و این در ما حس دلگرمی و دوست داشته شدن ایجاد میکنه. این روستا با خلاقیت و توانایی اهالیش توانسته تهدید کرونا را به فرصتی برای شروع دوباره تبدیل کند. جان کی، بی بی سی نیوز، پیدل هینتون، این دورست. امیدوارم این ویروس کرونا هم با همه سختی هایی که داشته برای شما هم فرصتی رو فراهم کرده باشه برای عشق ورزیدن بیشتر به هم دیگه. به پایان این بخش خبری رسیدیم. ممنون از همراهیتون.